امروز ناگهان کل شبکه برق جهانی قطع میشه. تمام لامپ ها و روشنایی های دنیا فوراً خاموش میشن. شبکه های توزیع انرژی کلاً از کار میافتند. میلیاردها انسان در تاریکی مطلق فرو میرن. زندگی مدرن بشری ناگهان به عقب برمیگرده. در ساعت اول همه غافلگیر میشن. تمام وسایل برقی خانگی سریعا خاموش میشن. کارخونه های بزرگ تولیدی کاملا متوقف خواهند شد. هیچ دستگاه صنعتی دیگه انرژی لازم رو نداره. روز اول تمام بیمارستان ها دچار بحران میشن. ژنراتورهای اضطراری به سرعت از کار میافتند. ذخایر سوخت اضطراری خیلی زود تموم میشن. اتاقهای مراقبت ویژه با خطرات جدی مواجهند. آسانسورها در برج‌های بلند مرتبه گیر می‌کنند. مسافران زیادی درون کابین‌ها حبس میشن. نجات این همه آدم کار ساده ای نیست. در روز دوم تمام متروها متوقف میشن. تونل های زیرزمینی در تاریکی وحشتناکی میرن. میلیون ها مسافر پیاده به سمت خروجی میرن. فرودگاه ها پروازهای خودشون رو سریعا لغو میکنن. رادارهای پروازی دیگه هیچ سیگنالی نمیفرستن. هواپیماهایی در حال پرواز فوراً فرود میان. در روز سوم ذخایر آب شهری میشکنه. پمپ‌های آب بدون برق کارکردی نخواهند داشت. لوله های مناظر کاملا خشک و خالی میشن. مردم برای یافتن آب به سمت چاه‌ها میرن. سیستم های گرمایشی و سرمایشی کلاً قطع میشن. هوای داخل خانه ها غیر قابل تحمل میشه. غذاهای داخل یخچال ها سریعاً فاسد میشن. بوی بد سر تا سر آشپزخونه ها رو میگیره. در روز چهارم زنجیره توزیع میشکنه. فروشگاه ها دیگه هیچ ماده غذایی تازه‌ای ندارن. سوپرمارکت ها به طور کامل تخلیه میشن. مردم برای خرید کنسرو ها هجوم میبرن. پمپ بنزین ها توانایی عرضه سوخت ندارن. سوخت‌رسانی به خودروهای سواری متوقف میشه. حمل و نقل جاده‌ای کلاً قفل میشه. مردم با بحران جدی مواجه میشن. در روز پنجم امنیت عمومی نابود میشه. دزدی از بانک‌ها و مغازه‌ها شدت میگیره. نیروی پلیس توانایی کنترل شورش ها رو نداره. مردم گروه های محلی برای حفاظت میسازن. دولت ها وضعیت فوق‌العاده نظامی اعلام میکنن. ارتش با تانک ها وارد خیابون میشه. مقررات سختگیرانه منع آمد و شد برقرار میشه. در روز ششم ارتباطات کاملا قطع میشه. رادیوهای باتری خور تنها منبع اخبار میشن و مردم برای شنیدن اخبار جمع میشن. روزنامه های کاغذی قدیمی دوباره چاپ میشن. اطلاعات محلی اهمیت مفرطی پیدا میکنن. همبستگی بین همسایه ها ایجاد میشه. در روز هفتم ناگهان برق وصل میشه. روشنایی ها دوباره به شهرها باز میگرده. کارخانه ها فعالیت خودشون رو دوباره آغاز میکنن. خسارت های مالی وارد کاملا نجومی هستند. جبران این خرابی ها سالها زمان میبره. بشریت متوجه وابستگی شدید خودش شده. دنیای مدرن بدون انرژی کاملا فلج میشه. آیا برای بحران های بعدی آمادگی لازم رو داریم؟ نظرات خودتون رو برای ما کامنت کنید.